دوستای عزیز و مهربونم، سحر هستم، راوی کانال داستان‌های عاشقانه با سحر. ممنونم که با سابسکرایب کردن کانال عضو ثابتی از خانواده گرم و دوست داشتنیمون میشید. جمعی صمیمی از دوستانی مهربون و خوشقلب که در هیچ کانال دیگه‌ای نمیتونید پیدا کنید. شما بگید چی کار کنم؟ به روی چشم من همون کارو میکنم. اشاره کرد نزدیک برم. اونقدر رفتم تا درست رسیدم جلوی پاش. نگاهی به سر تا پام انداخت و مچ دستمو سفت گرفت. از درد آخی گفتم. طلا خاتون با نفرت زل زد تو صورتم و گفت: خوب منو نگاه کن دختر جون. من این موها رو تو آسیاب سفید نکردم که بخوام از توی الف بچه رکب بخورم. نزدیک به 30 و اندی ساله زن خانم. بانوی اول این امارتم. اندازه موهای سرت آدم دیدم. اونقدر تجربه دارم که از زن ساده ای عین تو رو دست نخورم. من احمقی که فکر می‌کردم تونستم طلا خاتون رو رام خودم کنم، ترسیده گفتم: چه رو دستی خانم جان؟ من هرچی گفتم صادقانه بوده. اگه به من اطمینان نداریدم مشکلی نیست. من که چیزی ازتون نمیخوام. همین که یه گوشه از این عمارت زندگی کنم و سقفی بالا سرم باشه واسم بسه. حالم داد عقب. به سختی خودم رو نگه داشتم که نیفتم و با ترس نگاش کردم. طلا خاتون کمی فکر کرد و گفتی محمود مرده دیگه. درسته؟ سری به نشونه یه بله تکون دادم. اونقدر احمق بودم که به همین راحتی خودم رو لو داده بودم. همش هم تقصیر بیگم بود که با پیغامی که آورده بود هول انداخت به دل من. منم به ناشیانه ترین شکل ممکن میخواستم به طلا خاتون نزدیک بشم. وگرنه به این زودیا جرأت نداشتم و نمیخواستم بهش نزدیک بشم. طلا خاتون لباشو قنچه کرد و گفت: خیلی خوب. پس تو الان یه زن بیوه به حساب میای. و از جا بلند شد و اومد نزدیکم. چرخی دورم زد و گفت: یه زن بیوه کم سن و سال که از قضا بر رویم داره. اینو گفت و مقابلم ایستاد و با سرخوشی گفت: اینو میدونی که خوبیت نداره زن بیوه بدون شوهر بمونه. چشم هر مرد و نامردی به یه زنی عین توئه. پس حالا که شوهرت مرده و حاجی و خانوادت هم تو رو نمیخوان، نمیشه تا ابد بمونی تو این عمارت و کلفتی کنی که. واسه همین من یه فکری دارم واسط. با دلهره نگاش کردم. انگار خوشش اومده بود از بازی دادن من. طبق شرع و عرف 3 ماه و 10 روز نمیتونی شوهر کنی. میخوام لطف بزرگی در حقت بکنم. 3 ماه دیگه رخت اعضا از تن در میاری و سر سفره عقد میشینی. آدمشم من انتخاب میکنم. کسی هم رو حرف زن خان حرفی نمیتونه بزنه. خودم هم ازت حمایت میکنم تا کسی نتونه گذشتت رو چماق کنه و بکوبه به سرت. چطوره به نظرت؟ ضربان قلبم به آخرین حد خودش رسیده بود. جوری که حس میکردم قلبم درست توی دهنم داره میتپه. طلا خاتون اشاره‌ای کرد تا بیرون برم. انگار تیرش به هدف خورده بود. ترس اینو داشتم که اگه حرفی نزنم واقعا منو مجبور کنن سر سفره عقد با مرد دیگه‌ای بشینم. اون وقت تکلیف زندگیم چی میشد؟ تکلیف مردی که تو دستای حاجی اسیر بود و چشم امیدش به من بود چی میشد؟ واسه همین وحشت زده گفتم: اینو ازم نخواید طلا خاتون. التماستون میکنم با هم این کارو نکنید. چشماشو ریز کرد و گفت: چرا؟ تو که سنی نداری. چرا نمیخوای شوهر کنی؟ و بعد با دقت خیره شد تو چشمام و گفت: مخالفت تو فقط یه دلیل میتونه داشته باشه. اونم اینه که محمود زنده است. درسته؟ گریه‌ام گرفته بود. اما نباید میذاشتم دستم جلوی این زن رو بشه. واسه همین گفتم: نه، محمود زنده نیست. منتها من نمیخوام شوهر کنم خانم جان. لااقل نه به این زودی. از مردی که ادعا میکرد عاشقمه چه خیری دیدم که ماه به سال نکشیده بخوام دوباره شوهر کنم. اونم به مردی که انتخاب خودم نباشه. طلا خاتون اما با خیال راحت گفت: خیر میبینی. من به عقد کسی درت میارم که خوشبختت کنه. بعدم تو حمایت منو داری. از چی میترسی؟ اسم من که پشت اسمت بیاد هیچ کسی جرئت نمیکنه از گل نازکتر بهت بگه. حالا هم واسه من آبغوره نگیر. یالا برو دنبال کارت. 1-2 هفته دیگه مردی که قراره به عقدش در بیای و بهت معرفی میکنم تا قبل از عقد 1-2 بار با هم حرف بزنید. اخلاق و رفتار هم دستتون بیاد. زندگی خوبی داشته باشید. اینا رو گفت و روی صندلیش نشست و اشاره کرد تا بیرون برم. خواهش کردن بیشتر فقط کارو خراب میکرد. با خودم گفتم تا 1-2 هفته دیگه و کلاً 3 ماه دیگه 1000 جور اتفاق میفته. به قول ننه یه سیبا که بندازی هوا تا بیاد رو زمین 1000 چرخ میخوره. پس بهتر بود به جای قصه خوردن به فکر راهی برای فهمیدن حقیقت ماجرای مرگ زن و بچه‌های حاجی میبودم. از اتاق طلا خاتون زدم بیرون و راهی نشیمن خونه شدم. بیگم خانم هنوز اونجا بود و تلاش میکرد خورده جنسی که واسش مونده بود و قالب خدمه کنه. منو که دید خیره نگام کرد. اشاره کردم که باید باهاش حرف بزنم.
میخواستم از یه موضوعی مطمئن بشم تا اگه روزی هیچ راه چاره‌ای نداشتم بدونم راه گریز از این شرایط چیه. بیگم با سر اشاره‌ای به معنای فهمیدن حرفم کرد و با چشم و رو به هم فهموند که برم تو حیاط. سری پاتون کردم و راهی حیاط شدم. چرخی تو حیاط زدم تا بالاخره سر و کله بیگم پیدا شد. نگاهی به اطراف انداختم و وقتی دیدم کسی اون اطراف نیست رفتم سمت حیاط پشتی. با بیگم که تنها شدیم سری گفتم یه سوال ازت دارم. بیگم خانم نگران گفت تا دستمون واسه اون شیرین فضول رو نشده حرف تو بزن دختر. ترسیده گفتم اگه حاجی بفهمی که طلا خاتون تو مرگ خانواده‌اش دست داشته چی کار میکنه؟ بیگم سری گفت این چه سوالیه دختر؟ معلومه چی کار میکنه. حاجی اجازه نمیده جون زن و بچهش پایمال بشه. جون در برابر جون. طلا رو به سزای کارش میرسونه. حاجی خودش کارو تموم میکنه. سری تکون دادم و گفتم من زمان لازم دارم. به حاجی بگو 7-10 روز به من مهلت بده. به محمودم سخت نگیره وگرنه همه چیو به خان و زنش میگم. 10 روز دیگه بیا تا هر چیزی که فهمیدم و بهت بگم. بیگم با تردید گفت از کجا مطمئنی انقدر زود به حقیقت پی میبری؟ لب گزیدم. طلا خاتون بهم اعتماد داره. امروز کلی باهاش حرف زدم. یکم دیگه پیش میرفتم سر درد و دلش باز میشد. خیال میکنه من دشمن نعیمه و حاجیم. اینجوری راحت‌تر بهم اعتماد میکنه. بیگم خندید و گفت نصفت زیر زمینه ها. عجب وزه‌ای هستی. پس بی خود نبود حاجی رو اونطور قال گذاشتی و نزدیک به 2 سال تونستی خودتو جایی مخفی کنی. بعدم ضربه‌ای به سرم زد و ادامه داد اینجات خوب کار میکنه. منتها حواست باشه. این فکر و مغز فقط باید واسه حاجی کار کنه. نه هیچ کس دیگه‌ای. خیالش رو راحت کردم و بعدم از ترس دیده شدنم توسط شیرین رفتم مستراح ته حیاط و بیگمم فرستادم بره پی بساطش. 1000 جور فکر و خیال تو سرم بود و باید به وقتش همه رو عملی میکردم. بعد از اون ماجرا اما 1-2 روز تموم تلاشمو میکردم تا از چشم طلا خاتون دور بمونم. با خودم میگفتم حتما کمتر منو ببینه از صرافت شوهر پیدا کردم واسم بگذره. اما اشتباه میکردم. 3 روز بعد درست سر سفره شام وقتی داشتم سبدای سبزی رو دور تا دور سفره میذاشتم طلا خاتون بادی به قبقب انداخت و با غرور گفت باقر خان من یه فکری واسه این زن دارم. نعیم خاتون با نفرت نگام کرد و من معذب گوشه ایستادم. طلا خاتون لقمه‌ای از غذاشو خورد و با آرامش گفت من نمیخوام در حق این دختر ظلم کنم. سنی نداره. گناه نکرده که فریب حرفای اون پسره رو خورده. نمیشه که تا ابد بمونه اینجا و کلفتی کنه. اصلا خدا رو خوش نمیاد. نعیم خاتون با خشم گفت اون پسری که میگی اسم داره. اسمش هم محموده و زنده است. طلا خاتون سرمستانه خندید. کم کم دارم نگرانت میشم نعیمه. خیلی داری پرت و پلا میگی. انگار تا جسم بیجون پسرتو نبینی باورت نمیشه. خود این دختر اونجا بوده وقتی پسرتو خاک کردن. تو هم خیلی دلت میخواد میتونی بری تهرون مزار بچه‌تو ببینی تا اینقدر پرت و پلا نگی. نعیم خاتون اما با حالت اعتراض ادامه داد معلومه که میرم. همین امروز فردا میرم پی قبری که اون مردک ادعا کرده قبر جوون رشید منه. اصلا میرم نبش قبر میکنم. بچه‌مو میارم تو همین قبرستون ده خاک میکنم. البته اگه چیزی تو اون قبر باشه. محمود من زنده است. این دخترم عین چی داره دروغ میگه. بهتون ثابت میکنم. طلا خاتون بی‌حوصله رو کرد به خانم ادامه داد خیلی خوب. اصلا محمود تو زنده. اما حرف من الان چیز دیگه ایه. خان کلافه گفت اگه گذاشتید یه بار سر این سفره غذا راحت از گلومون پایین بره چتونه مدام دعوا دارید؟ مگه شما دوتا تازه به هم رسیدید؟ طلا اما اشوه‌ای اومد و گفت وا من کجا دعوا کردم خان؟ من فقط میخواستم کاری کنم که هم خدا راضی باشه و هم خلق خدا. این دختر بیچاره رو میخوام شوهر بدم. در حالی که بغض گلومو میفشرد با وحشت نگاش کردم. رد نگاهم اما به کیومرث خان افتاد که درست کنار مادرش نشسته بود. چون سکوت جمع کیومرث خان شکست. ننه گفتی میخوای چی کار کنی؟ طلا خاتون چشقوره‌ای به پسرش رفت. چیه؟ تو هم وکیل وصی این دختره‌ای؟ میخوام شوهرش بدم. مگه کنیز من نیست؟ خب من نمیخوام تو این سن یه زن بیوه بمونه تو این امارت و عمر و جوونیشو تلف کنه. شوهر کنه بره پی زندگیش، بچه دار بشه، واسه خودش خونه و خانواده تشکیل بده. گناه این زن چیه که شوهرش مرده؟ اشک کل صورتمو خیس کرده بود. کیومرث با غیظ نگام کرد و گفت چیه؟ هنوز کفن شوهرت خوش نشده؟ هوس شوهر نو کردی؟ خجالت نمیکشی؟ این حرفو چش تو چش بهم زد.
اما انگار متوجه اشکام شد و فهمید خیلی زود قضاوت کرده. چون پشت بندش رو کرد به مادرش و ادامه داد: شما چی کار به این دختر داری ننه؟ الکی میخوای به زور شوهرش بدی که چی؟ از حال روزش پیداست دلش رضا نداره به این مسئله. طلا خاتون اما بی‌حوصله گفت: تو لازم نکرده تو کارای زنونه دخالت کنی. این قیافش هم نبین. حتما یه چیزی پیشش دیدم و فهمیدم که خودش میخواد که دارم پا پیش میذارم. بعدم دوباره خطاب به خان گفت: کمال چطوره؟ زنش 1 سال قبل سر زا فوت شده. خودشه و 2 تا بچه شیر به شیر. بزرگ 3 سالشه، کوچیک 1 سال. چند وقت قبل بود که خودش غیر مستقیم بهم گفت دلش میخواد چراغ خاموش خونش روشن بشه. حقم داره. بچه‌هاش هر روز آواره این خونه و اون خونن. زن که بگیره خونه زندگیش جمع و جور میشه. کی بهتر از اون واسه این زنک چموش؟ این وسط ما هم ثوابی کردیم. خان بدون اینکه نگاهی به من بندازه به فکر فرو رفت و سکوت کرد. منم با اشاره شیرین از نشیمم بیرون زدم. ولی حالم اصلا خوب نبود. احساس می‌کردم تو چاهی افتادم که خلاصی ازش ممکن نیست. وارد حیاط که شدم دیگه نتونستم سر پا بمونم. چنگی به دیوار زدم و روی زمین نشستم. عین کسی که کل عمرشو دویده باشه نفس نفس می‌زدم. فکر ازدواج کردن، اونم ازدواج با مردی عین کمال در حالی که هنوز شوهر داشتم، میتونست منو به مرز جنون برسونه. اون مرد اگه انگشتش من میخورد من دق میکردم. وای که اگه محمود میفهمید. اگه میفهمید اسم من کنار اسم مرد دیگه‌ای قرار گرفته، دیوونه میشد. دق میکرد. اما اینطور نمیشد. من باید کاری میکردم. یا باید از زیر زبون طلا خاتون حرف میکشیدم، یا به دروغ به بیگم میگفتم طلا خاتون با استوبانی مرگ خانواده حاجی شده. اینجوری هم من از دست طلا خلاص میشدم، هم حاجی سرش گرم انتقام گرفتن میشد و اجازه میداد من با محمود برم دنبال زندگی. بیگم خودش گفته بود حاجی سرش بره قولش نمیره. هرچند صدایی تو سرم میگفت اگه طلا خاتون بیگناه باشه چی؟ اگه بیگناه باشه و تو بندازیش تو دستای بیرحم مردی عین حاجی، اون وقت چی؟ ولی وجدان خودم رو با این فکر که اینا همشون لنگه همن راحت میتونن از پس هم بر بیان آروم میکردم. خبر اما انگار به گوش کمال رسیده بود. فهمیده بود طلا خاتون منو واسش لقمه گرفته. همون دختری که با بیرحمی تموم فلکش کرده بود و اگه کیومرث خان نمیرسید تا سرحد از بین بردن فلکش میکرد. چند روزی از اون روز گذشته بود و انگار همه چیز امن و امان بود. نه خبری از کمال بود و نه دیگه کیومرث خان رو دیده بودم. کیومرث خانی که خیال میکرد من از خدام زن کمال بشم. و معلوم بود یه جورایی چشم دیدارمو نداره. فکر میکرد من یه زن هر جاییم که کفن شوهرم خوش نشده پی شوهر کردنم. خلاصه همه چیز جوری آروم بود که گاهی با خودم میگفتم شاید کمال قبول نکرده دختر بی آبروی عین منو به عنوان زنش قبول کنه. و آخ که از خدام بود قبولم نکنه. اگه دستش بهم میخورد چطور میتونستم تو روی محمودم نگاه کنم؟ اصلا چطور میتونستم به این زندگی نکبت ادامه بدم؟ یادم اون روز رفته بودم تو اتاقی که مخصوص رخت خوابا بود و داشتم مرتبشون میکردم که با صدای جیرجیر باز شدن در به عقب برگشتم. کمال بود. همون مردی که حتی دیدن صورتش لرز به جونم مینداخت. در رو که بست و چفتشو انداخت هول افتاد به دلم. اونقدر عقل تو سرم بود که بدونم باید از این مرد، اونم با این هیبت بزرگش، بترسم. چسبیدم به رخت خواب و زمزمه کردم: اینجا چی کار میکنی؟ در رو چرا بستی؟ نیشخنده کریهی زد و گفت: زن خان واسم لقمه چرب و چیلی گرفته. تا عمر دارم باید مدیونش باشم. با طعنه گفتم: پس حواست باشه این لقمه تو گلوت گیر نکنه. یهو دیدی راه نفس تو گرفت و خفه شدی. با صدا خندید و ادامه داد: نگفته بودن انقدر زبون داری. البته از دختر عقد کرده ای که با پسر نعیم خاتون فرار کرده باشه باید انتظار همچین چیزی رو داشته باشم. طلا خاتون عجب لقمه‌ای واسم گرفته. دستش درد نکنه. در حالی که ترس کل وجودمو گرفته بود جسورانه نگاش کردم. چون نباید اجازه میدادم این مرد پی به حال روسم ببره. الان جای ترسیدن و لرزیدن نبود. واسه همین صدامو رسا کردم و گفتم: برو بیرون وگرنه جیغ میزنم همه بریزن سرت. تابی به سیبیلش داد و زیر چونش رو خاروند و با تمسخر گفت: جیغ بزن ببینم کی به دادت میرسه. محض اطلاعت بگم طلا خاتون خودش منو فرستاده اینجا تا بازنم 2 کلوم حرف بزنم. ناسلامتی قرار مادر 2 تا بچه هم بشی. البته که من میدونستم منظورش از حرف زدن چیه. دلیلی نداشت واسه خاطر 2 کلوم حرف بی خبر تو اتاق گیرم بندازه و چفت در رو هم بندازه. من شکی نداشتم این مرد افکار شوم دیگه ای تو سرش بود. واسه همین تلخ گفتم:
من نه زن تو میشم نه مادر بچه‌هات. بی خود به دلت صابون نزن مردک. شده جسم بیجونمو بندازم وسط حیاط این عمارت، این کارو میکنم، اما زن تو نمیشم. یالا برو بیرون. برخلاف حرفم به جای بیرون رفتن اما به هم نزدیک شد. اونقدر نزدیک که حرم نفساش به صورتم میخورد و حالمو به هم میزد. دیدنش از اون فاصله نزدیک واقعا ترسناک بود. سیبیلای از بناگوش در رفته و کک و مکای روی صورتش و خط اخم عمیق روی پیشونیش دلهرمو چندین برابر کرده بود. با خودم گفتم اگه طلاقاتون بخواد منو تو عمل انجام شده قرار بده، چه خاکی به سرم بریزم. اگه توی فرصت مناسب این مردو مجبور کنه که به من دست درازی کنه، من چطور برگردم پیش محمودم؟ اصلا مگه دیگه روی برگشت دارم؟ دستمو مشت کردم و سعی کردم لرزش بدنمو کنترل کنم که یهو دستش نشست روی کمرم. با نفرت چرخیدم تا از دستش خلاص شم، اما اون یکی بازومو سفت گرفت و زمزمه کرد از زنای چموش خیلی خوشم میاد. بی خود نبود طلاقاتون تو رو واسه من لقمه گرفته. میدونه سلیقم چطوره. اشکام تا پشت پلکم اومده بودن، اما نباید اجازه میدادم این به ظاهر مردی که نامردتر از خودش بود اشکمو ببینه. وقتی دستش پایین‌تر از کمرم رفت، همونجا فهمیدم خاک بر سر شدم. شک نداشتم طلاقاتون به عمد این مردو فرستاده سراغ من. معلوم نبود، شاید حتی پولی بهش داده بود تا به من دست بزنه. هدفش از این کار چی بود رو اما توی اون لحظات نمیدونستم. یعنی اصلا مغزم کار نمیکرد. شاید اونم حرفای نعیمه رو باور کرده بود که من آدم حاجیم و قصد دارم از این امارت برای حاجی خبر ببرم. تو دلم گفتم خاک بر سرت مهجبی. خودت کردی که لعنت بر خودت باد. میمردی زبون به دهن میگرفتی و واسه نعیم خاتونی که اینقدر دهن لق بود حرفی نمیزدی و دلسوزی نمیکردی. به درک قصه میخورد. به جهنم که وز کم کرده بود و موهاش سفید شده بود. الان خوبه که با دهن لقی اون به این فلاکت افتادی. و اینطور شد که شروع کردم به تقلا کردن تا از دستش رها بشم. شک نداشتم اگه این مرد به من دست میزد بعدش جون خودم رو تو همون اتاق میگرفتم. اما نه، من باید زنده میموندم و دوباره به آغوش محمودم برمیگشتم. باید محمودم رو از اون مخمسه نجات میدادم. مچ دستمو گرفت و حریصانه حمله کرد بهم. یاد محمود افتادم که این گل با هم رفتار میکرد. حالا کجا بود که ببینه تن زنش اسیر دست یه نامرد شده. جیغ زدم و شیرین و صدا زدم. تنها کسی بود که امید داشتم به دادم برسه. اما وقتی حرف و دستور از طرف طلاقاتون صادر شده بود، مگه کسی میتونست دخالت کنه و مانع بشه؟ در حالی که در حال تقلا بودم، زیر گوشم سمسمه کرد: 1 سال دستم به هیچ زنی نخورده. یه بار با من باش. بعدش به طلاقاتون میگم نمیخوامت. اصلا خودم کمکت میکنم از اینجا فرار کنی. خوبه؟ توی حرکت ناگهانی 2 دستی کوبیدم تخت سینه‌ش رو سعی کردم از خودم دورش کنم. حالم داشت به هم میخورد. حس میکردم هر لحظه ممکنه هر چی تو معدم بود و نبود و بالا بیارم. اما زورم بهش نمیرسید. هرچی من بیشتر تقلا میکردم، اون حصار دستش رو دورم بیشتر میکرد. و تو همون حال میگفت: تو که دختر نیستی. از چی میترسی؟ یه بار با دل من راه بیای، بعدش دنیا به کامته. بوی بد تنش و حرم گرمای نفساش کار دستم داد و همونطور که تلاش میکرد تا بتونه به من دست پیدا کنه، یهو بالا آوردم و هرچی خورده و نخورده بودم رو بدنش ریخته شد. با انزجار عقب رفت و از دیدن پیرهنش اوقی زد و فحشی نثارم کرد. گوشه پیرهنش رو گرفته بود و سعی میکرد از تنش فاصلش بده و همزمان منو بسته بود به فحش. منی که با لبخندی روی لب فقط نگاش میکردم و کیف میکردم از اینکه این بلا رو سرش آوردم. و تو همون حال از غفلتش استفاده کردم و دویدم سمت در. اما چفت در رو که باز کردم حمله ور شد سمتم و درست زمانی که در رو باز کردم از فحش یقمو گرفت و من چش تو چش شدم با کیومرث خانی که با چشمای سرخ شده مشخص بود تازه از خواب بیدار شده و احتمال میدادم صدای جیغ و داد من بیدارش کرده. کمال سری رهام کرد و عقب کشید. همه چیز مشخص بود و نیازی به توضیح اضافه نبود. کیومرث با خش دست دراز کرد تا یقه کمالو بگیره. سری خودم عقب کشیدم تا حساب اون مردکو بذاره کف دستش. کمال با اون هیبتش مگه جرأت داشت به پسر خان تو بگه یا حتی اعتراضی بابت مشت و لگدایی که نثارش میشد بکنه. هر مشتی به سر و صورتش میخورد انگار قند تو دل من آب میکردن. جوری که بعد از مدت‌ها لبخند به لبم اومد و از شوق میخواستم دست و پای کیومرث خانو ببوسم. حس داشتن یه حامی وسط اون عمارتی که میدونستم همه به جونم تشنن حس قشنگی بود. انگار که ته جا گیر افتاده باشی و تو اوج ناامیدی دستی دراز شه و دستتو بگیره.
کمال خوب کتک خورده بود وقتی طلا خاتون و شیرین و چند نفر دیگه سر رسیدن و به سختی کیومرث رو ازش دور کردن. کیومرث خان توفی تو صورت کمال انداخت و فریاد زد: حروم لقمه، چشمت به اهل این امارته؟ شرم نمی کنی تو؟ طلا خاتون با خشم و عصبانیت کیومرث خانو کنار کشید و صداشو بالا برد: چی میگی کیومرث؟ این دختر نامزد کماله. من خودم فرستادمش تو این اتاق تا 2 دقیقه با دختر حرف بزنه. کیومرث خان اما با حرص گفت: حرف بزنه؟ وضعیتشون رو ببینید. من نرسیده بودم داشت دختره رو بی‌سیرت میکرد. طلا خاتون اما وقیحانه خندید: دختر؟ به زنی که چند بار دست به دست شده میگی دختر؟ نترس، این زنی که خوب بلده هر مردی رو چطور تو مشتش بگیره. همونطور که حاجی رو خام خودش کرد. همونطوری که محمودو از راه بدر کرد. لبخند روی لبام خوش شد. کیومرث خانم با خشم و عصبانیت نگام کرد. انگار من مقصر تمام اون اتفاقات بودم. با شرم سرمو پایین انداختم. اما دیدم که بازوشو از دست طلا خاتون کشید و زیر لب چیزی گفت و با عجله از معرکه‌ای که راه انداخته بود فاصله گرفت. کمال با کمک 2 تا از مردا از جا بلند شد و بردش شد تو حیاط و کنار حوض نشست و شروع کرد به شستن دست و صورتش. از اون طرفم طلا خاتون منو مجبور کرد که براش لباس برم و حوله برای خشک کردن دست و صورتش. وقتی داشتم بهش نزدیک می شدم به این فکر می کردم که ای کاش قدرتشو داشتم تا توی همون حوض کارشو تموم کنم. لباس و حوله رو گرفتم جلوش. سرشو که بالا گرفت از دیدن جای مشت کیومرث نیشخندی زدم. نیشخندی که از چشمش پنهون نموند و با نفرت نگام کرد و گفت: بخند، خوب بخند که گریه ها تو هم می بینم. به وقتش تقاس تک تک این مشتا رو ازت نگیرم کمال نیستم. بعدم چنگی زد و حوله و لباس از دستم گرفت. منم از خدا خواسته دویدم و رفتم تو مطبخ تا از شر نگاه پلیدش در امان باشم. داشتم پیاله های عسل و تو سینی میچیدم که شیرین نزدیکم شد. نیشگون سفتی از بازوم گرفت و زیر گوشم گفت: خانم حسابی از دستت چه کاره؟ شانس بیاری عقد و جلو نندازه. با این حرفش یهو کل تنم یخ کرد. با وحشت نگاش کردم. چطور میشد به عقد مردی در بیام وقتی محرم مرد دیگه ای بودم؟ اصلا مگه میشد؟ واسه همین بریده گفتم: نمیتونه جلو بندازه. اعدام باید سر بیاد. شیرین شونه ای بالا انداخت و گفت: طلا خاتون بخواد میشه. همین الانشم میتونه عقد بیاره عقدتون رو بخونن. کیه که بتونه مانعش بشه؟ ترس ورم داشت. راست میگفت. اون زن خام بود و هر کاری دلش میخواست میتونست بکنه. حتی کاری که در منافات با قانون بود. من اون روزا جای گیر افتاده بودم که نه راه پس داشتم نه راه پیش. پس باید یه جوری بگم و خبر میکردم. بلکه اون میتونست راهی جلوی پام بذاره. بعد از شنیدن حرفای شیرین دیگه آروم و قرار نداشتم. مثل اسفند روی آتیش بودم. بی هدف دور خودم میچرخیدم و واسه خودم کار میتراشیدم. تا بلکه کمی از فکر اتفاق هولناکی که ممکن بود واسم بیفته خودم رو رها کنم. بعد از انجام خروار کار رفته بودم تو اتاق مخصوص خدمه و داشتم وسایل اندکم و مرتب میکردم تا کمی به پاهام و دستام استراحت بدم که در یهو بی خبر باز شد. به عقب که برگشتم قامت کیومرث رو دیدم. به سختی آب دهنم و قورت دادم و سر پا شدم. کیومرث بی مقدمه گفت: این مردکو میخوای؟ بی فکر گفتم: کی رو؟ آقا بزرگ ننمو. ده کمالو میگم دیگه. میخوایش؟ سری گفتم: نه آقا، معلومه که نه. قدمی به سمتم برداشت. خیره شد تو چشمم و گفت: چرا؟ چی کم داره که نمیخواش؟ واسه زن عین تو کمال بهترین گزینه است. نگاهمو ازش دزدیدم و گفتم: اگه بهترین گزینه است پس چرا شما به دادم رسیدید؟ کلافه و عصبی گفت: خبر نداشتم از اینکه مادرم خودش این قرار رو ترتیب داده. اولش نمیدونستم کمال تو اتاقه. وقتی دیدمش خیال کردم خواسته بی خبر از اهل خونه بهت دست درازی کنه. واسه همین افتادم به جونش. وگرنه اگه میدونستم مادرم. نذاشتم حرفش تموم بشه و با طعنه گفتم: واسه همه ی خدمه این امارت رگ غیرتتون اینطور باد میکنه؟ خیره نگام کرد. انگار که افسوس میخورد از اینکه بابت زنی مثل من خودشو به درد سر انداخته. سری به نشونه ی افسوس تکون داد و زیر لب گفت: خلایق هرچه لایق. بعدم با همون حالت خشمگین و عصبی از اتاق بیرون رفت. فوشی نثار خودم کردم و کلافه تر از قبل نشستم کنار وسایلم. اگه طلا خاتون واقعا عقد و جلو مینداخت باید چه خاکی به سرم میریختم. با همین افکار یهو به سرم زد که از اونجا فرار کنم، چون از روز اول کسی واسه من به پا نذاشته بود. یا حداقل من اینطور فکر میکردم.
و اگرم تا اون روز مونده بودم، چون جایی واسه رفتن نداشتم و اگه به حرف حاجی گوش نمی‌کردم، محال بود دیگه محمودو ببینم. و اینطور شد که دل خودم رو آروم کردم که هر زمان طلا خاتون تصمیم گرفت مراسم عقد کذایی رو بپا کنه، فرار کنم و جایی مخفی بشم تا یکی به دادم برسه. اصلا شایدم رفتم تهرون. به هر حال حاجی مرد اسم و رسمداری بود. پیدا کردن جا و مکانش نباید کار خیلی سختی بود. کمال اما عین گرگ در کمینم بود و من حتی لحظه ای از شیرین فاصله نمی گرفتم. شیرینم هرچند کفری شده بود از دستم، اما میگفت بهت حق میدم این مردک رو نخوای. میگفت زن کمال بی خود نبود که سر راه رفت. بس که این مردک بهش ظلم کرد و حتی تو دوران آبستن بودنشم چند باری به باد کتک گرفتش. و خلاصه هر چی من از کمال وحشت داشتم، شیرین با حرفاش وحشتمو 1000 برابر کرده بود. شبا تا دیر وقت خواب چشمم نمی اومد و از جای خوابمو کنار یکی از خدمه مینداختم تا یه وقت به سر کمال نزنه و بیاد سراغم. و تا خود صبح از شدت ترس کابوس میدیدم کمال اومده سراغم و محمود دست بسته همونجا نشسته و هیچ کاری از دستش بر نمیاد و فقط فریاد میزنه و ازم میخواد نذارم کمال دستش بهم بخوره. 3-4 روز بعد از اون روز کذایی که کمال میخواست منو بی‌سیرت کنه، سر و کله بیگم پیدا شد و انگار دنیا رو به من دادن. وقتی با چشم و ابرو ازم پرسید چی شده و آیا تونستم کار حاجی رو درست انجام بدم یا نه، با اطمینان سر تکون دادم. تصمیم خودم رو گرفته بودم، هرچند تصمیم بی‌رحمانه‌ای بود، اما من چاره‌ای نداشتم. میخواستم یه مشت دروغ تحویل حاجی بدم تا باورش بشه طلا تو مرگ خانواده‌اش دست داشته. اون وقت اونا با هم درگیر میشدن و من از اون درگیری استفاده میکردم و میرفتم پی زندگیم. به خیالم خیلی باهوش و زرنگ بودم که همچین فکر بکری به ذهنم رسیده بود. خیال میکردم قراره به راحتی از دردسر نجات پیدا کنم و خبر نداشتم که دردسر اصلی خود من بودم. بیگم سر زنای عمارت رو با پارچه‌های اعلی گرم کرد و اومد سراغم و اشاره کرد تا بریم باغ پشتی. سراسیمه جلوتر ازش به سمت باغ رفتم. همین که بیگم نزدیک شد با دلواپسی گفتم: محمود چطوره؟ حالش خوبه؟ باز دیدیش؟ الحق که زن جماعت احمق ترین موجود روی زمینه. نترس جونم. شوهرت صحیح و سالمه. لازم نکرده زیاد جوششو بزنی. تو هنر کنی بتونی گلیم خودتو از آب بکشی و بتونی خودتو از این مخمسه خلاص کنی. لب گزیدم و گفتم: خیلی زود از این مخمسه خلاص میشم. من با طلا خاتون حرف زدم. خیلی رفتم و اومدم تا تونستم کمی اعتمادشو به خودم جلب کنم. به خیال اینکه من تشنم به جون حاجی، حقیقتو به هم گفت. این حرفا رو در حالی میزدم که صدام آشکارا میلرزید و تمام تنم هم همینطور. دستمو مشت کردم و به سختی تلاش کردم تا حداقل جلوی لرزش صدامو بگیرم و ادامه دادم: طلا با استوبانی مرگ خانواده حاجی شده. در اصل میخواسته محلقا خانمو مسموم کنه، اما لیوان شربت مسموم به دست پسر حاجی میفته و بعدم یه دعوا بینشون شکل میگیره و اونا هم از اینجا میزنن بیرون. بقیه‌اش هم که همه میدونن. بیگم چشماشو ریز کرد و با دقت گفت: اون وقت طلا خاتون سیاس چرا باید به این زودی به تو اعتماد کنه و این حرفا رو بهت بزنه؟ چرا باید جلوی زنی مثل تو بزرگترین راز زندگیشو برملا کنه؟ گردن راست کردم و با اطمینان گفتم: من خوب بلدم به آدما چطور نزدیک بشم و اعتمادشون رو جلب کنم. هرچی گفتم از زبون خود طلا خاتون شنیدم. هنوزم اینقدر بی‌وجدان نشدم که بخوام سر موضوعی که بدونم جون کسی به خطر میفته دروغ بگم. بیگم سری تکون داد و با تردید گفت: خدا کنه راست بگی. اینم بدون اگه کوچکترین دروغی گفته باشی تاوانشو خودت میدی، اونم به بدترین شکل ممکن. با التماس گفتم: حاجی به چیزی که میخواست رسید. حقیقت مرگ خانواده‌اش فاش شد. بهش بگو بذاره من و محمود بریم پی زندگیمون. تو رو خدا. دست روی دستم گذاشت و گفت: باید صبر کنی تا این خبر رو به گوش حاجی برسونم و منتظر دستورش باشم. از ترس داشتم پس میافتادم. اگه بهش میگفتم طلا خاتون میخواد منو عقد کسی در بیاره، شک میکرد به راست و دروغ بودن حرفم. واسه همین زبون به دهن گرفتم و گفتم: چقدر طول میکشه بیگم؟ من خسته شدم از این امارت و این همه کار و تحقیر و توهین. شونه‌ای بالا انداخت. نمیدونم. باید خبر بفرستم و منتظر باشم. برگشتیم و بیگم بساطش از تو نشیمن جمع کرد و آورد یه گوشه از حیاط تا خدمه هم بتونن اجناسی که آورده رو ببینن. منم به ظاهر سرم و گرم دیدن پارچه ها کردم. فکرم اما 1000 جا بود. یکی از خدمه بالودگی به بیگم گفت: 4 قواره پارچه اعلی هم واسه محجبین بیار.
لازمش میشه. اینو گفت و بی توجه به نگاه تند من صدای خندش رفت هوا. بیگم با تعجب گفت واسه چی لازم داره؟ حمیده تابی به گردنش داد و گفت والا خانم شانس داره. ما رو دربون این امارت هم نگاه نمیکنه. اون وقت این خانم اول دل از حاجی برد، بعد از آقا محمود خدا بیامرز. حالا هم طلا خاتون واسه چزوندن خانم کوچیک میخواد شوهرش بده به کمال. دیدیش فکر کنم بیگم. قد بلنده و هیکلی. تو دست و بال خانه و بله قربانگوی اون. بیگم با اخمی غلیظ نگام کرد. قطعا انتظار داشت من همچین موضوع مهمی رو بهش بگم و مخفی کردنم از نگاه اون فقط یه دلیل داشت. دروغ بودن حرفا. آهسته گفتم مزخرف میگه. طلا خاتون فقط یه پیشنهاد داد که من قبول نکردم. شیرین اخ میکرد. مگه کسی از تو نظر خواست اصلا؟ اول آخر باید به عقد اونی در بیا که خانم میگه. یه جوری رفتار نکن انگار نظرت مهمه. با حرص از جا بلند شدم و به بهونه کار به مطبخ پناه بردم. آخ که همه نقشه هام نقشه براب شده بود. اما هنوزم امید داشتم و دعا میکردم که بیگم پیغام منو به حاجی برسونه. بیگم رفت و البته امیدوارم کرد که خیلی زود حرفامو به حاجی میرسونه. اما میگفت راست و دروغ بودنش و باور کردن و نکردنش به عهده خودت و حاجیه. با خودم گفتم حاجی تشنه انتقامه. یکی رو میخواد تا جونش رو بگیره و خیالش راحت بشه که تقاص زن و بچه هاشو گرفته. و کی بهتر از طلا خاتونی که چشم دیدنش رو نداشت و بهش هم شک داشت. پس محال بود به خبر من شک کنه. تو حیاط بیکار بودم که شیرین ازم خواست بریم کمک قصابی که یه بره زمین زده بود و کمکش کنیم گوشتا رو خورد کنیم. وسیله‌ای هم داد دستم و نشونم داد که چطور این کارو کنم. خود شیرینم کنارم نشست و با هم شروع کردیم به خورد کردن. میگفت خان شب مهمون داره و میخواد اون بره رو واسه مهمون عزیزش کباب کنه. داشتم با اون وسیله توی دستم گوشتا رو تیکه میکردم، اما اونقدر فکرم درگیر بود که نفهمیدم کی با همون وسیله زدم رو انگشت اشارم. جیغی از درد کشیدم و چند قدمی به عقب رفتم. دستم جراحت بدی برداشته بود و به شدت آسیب دیده بود. از صدای جیغم چند نفری به سمتم برگشتن، اما هیچ کسی جز کیومرث خان که تازه از ماشین پیاده شده بود نزدیک نیومد. شیرین قرولند کنان گفت دست و پا چلفتی. یه کار درست نمیتونی انجام بدی. همه جا رو به گند کشیدی. کیومرث خان با قدمای بلند نزدیک شد. چه خبره اینجا؟ بعدم بی حرف دست سالممو کنار زد و دست زخمیمو تو دستش گرفت. از تماس دستش حالم بد شد و دلهوره شدیدی کل وجودمو گرفت. دلم نمیخواست دست هیچ نامحرمی به هم بخوره و لمسم کنه. همش به حرف محمودم فکر میکردم که میگفت حتی تاری از موهاتو نمیخوام نامحرم ببینه. میگفت زیباییات فقط واسه منه. کیومرث خان با اخمی شدید گفت عمیق بریدی. بیا ببرمت پیش طبیب. دست زخمی و دردناکم و عقب کشیدم و با گریه گفتم نیازی نیست. بند میاد خودش. بی حرف دست دیگم و گرفت و با خشم گفت احمق، این چطور میخواد بند بیاد؟ و علنا منو کشید سمت ماشین. نگاه خیره خدمه رو خودم حس میکردم. حتی سنگینی نگاه طلا خاتون که از همون اول از ایوون بالا داشت ما رو نگاه میکرد و حس میکردم. اما در برابر تصمیم جدی کیومرث خان مخالفتی نمیتونستم بکنم. به هر حال اون خانزاده بود. سوار ماشین که شدیم دستمال سفید گلدوزی شده ای رو از تو جیبش در آورد و پیچی دور انگشتم. سفت سفیدی پارچه به آنی قرمز شد و من بی حال از دیدن اون حجم از قرمزی سرمو به پشتی صندلی تکیه دادم و چشممو بستم. کمی بعد ماشین جلوی در خونه زنی که داروهای گیاهی دست‌ها زیر زبان زده خاص آن بود نگه داشت. بیبی رباب زن مسنی بود که سالها توی ده هر کسی هر مشکلی داشت از اون کمک میخواست و بیبی برای هر دردی درمونی داشت. میگفت تموم دردا از این طبیعته و باید تو خود طبیعت دنبال دوای درد باشیم. مدتی هم بود که مریض احوال بود و نمیتونستیم بر اون ور بره. واسه همینم کیومرث خان به جای اینکه اونو خبر کنه خودش مستقیما منو برده بود در خونش. پارچه قرمز شده دور دستمو باز کرد و مخروط سبز رنگی رو روی بریدگی عمیق دستم گذاشت. کیومرث خانم با اخمای در هم دم در اتاق ایستاده بود و نگامون میکرد. اینو باید تا چند روز رو دستت نگه داری. همین مایه قرمز رنگو بند میاره، هم دردتو تسکین میده. باعث میشه زخمت عفونت نکنه. یه روز دستت آب نبینه و تو 4 نوبه پماد قدیمی رو از روی دستت پاک کنی و مجدد بزنی و ببندیش، خیلی بهتر میشی. چشم گفتم و ازش تشکر کردم و بی حرف پشت سر کیومرث خان به بیرون اتاق رفتم.
بیبی تا جلوی در با همون اومد و بی توجه به حضور من رو به کیومرث خان گفت: عروس فراری حاجی خانزاده. کیومرث خان با اکراه سر تکون داد. بیبی سری به نشونه افسوس تکون داد و گفت: الحق که هر کسی لایق زندگی خوب نیست. شنیدم پسر نعیم خاتونم فوت شده. جوون بیچاره رو بگو اسیر هوا و هوس شده. البته جوون بوده. این دخترم برا رو داشته و خامش کرده. نگاه تندی بهش انداختم. دلم میخواست حرف درشتی بارش کنم. اما جلوی کیومرث خان میترسیدم و واسه همین زبون به دهن گرفتم. کیومرث خان بی حرف اشاره‌ای کرد تا سوار شم. خودش هم چیزی کف دست پیرزن وراج گذاشت و پشت فرمون نشست. ماشینو که به حرکت در آورد و از خونه بیبی کمی فاصله گرفتیم، انگار دیگه نتونست چیزی که مدت‌ها تو ذهنش بود و دلش میخواست بپرسه رو به زبون نیاره و پرسید: از کی دل دادی به دل محمود؟ قبل عقد یا بعدش؟ آهی کشیدم و گفتم: بعدش. خندید. از اون خنده های تلخ اما با منی. حاجی رو بگو. گوشتو داده بود دست گربه. از روز اول محمود با زرنگبازی مسئول امور عروسی شد تا بیشتر تو رو ببینه. از همون روزم واسط نقشه داشت. قبل اینکه حتی یه بار تو رو دیده باشه. با حرص گفتم: اصلا اینطور نبود. شما از حقیقت خبر نداری. پس بهتره واسه خودت داستان نگی. و با همین دو جمله‌ای که من گفتم انگار به خواستش رسید و مچمو گرفت. چی شد مهجبین خانم؟ تو که از محمود بیزار بودی. از مرگش راضی و خوشحال بودی. چطور از شنیدن حرفای من انقدر ناراحت شدی؟ انگشتامو تو گوشت دستم فرو بردم و فوشی نثار حواس پرتم کردم و بی جواب گذاشتمش. شاید بهترین راه همین بود. سکوت. وگرنه خیلی زود جلوی این مرد با چشمای نافذ و نگاه دقیقش خودمو لو میدادم. هرچند همین الانم لو داده بودم. نزدیک عمارت که شدیم با کنجکاوی گفتم: مهمون عمارت کیه خانزاده؟ از صبح همه در تدارک شام و میوه و شیرینی‌ان. بی جواب وارد حیاط عمارت شد. نیم نگاهی به هم انداخت و با تمسخر گفت: حاجی، یا بهتره بگم شوهر سابقه تشریف آورده. آخ که با شنیدن اسم حاجی دنیا روی سرم خراب شد. بوی درد سر می اومد. ظرف پر از کلوچه هایی که شیرین پخته بود و برداشتم و نگران گفتم: شیرین، تو میدونی حاجی اومده اینجا چی کار؟ شیرین نمیدونم میگفت و تشری به باقی خدمه زد: اینقدر دست نکنید. قلیون و چایی واسه بعد از شام حاضر باشه وگرنه خان برزخی میشه ها. بعدم بازوی منو فشرد و زیر گوشم گفت: حاجی خواسته تو رو ببینه. دور از همه. خواسته نیم ساعتی باهات حرف بزنه. با وحشت گفتم: با من؟ آخه چه حرفی با من داره؟ و با خودم گفتم: بی دلیل میترسی مهجبین. اون مرد اگه بنا بود بلای سرت بیاره تا حالا آورده بود. اما صدایی تو سرم میگفت شاید حاجی حرفای منو باور نکرده و شخصا اومده به خدمتم برسه. بیگم میگفت حاجی بیزاره از آدم دروغگو و البته کسی که نارو بزنه. نارو رو که زده بودم. دروغم قد موهای سرم گفته بودم. پس قطعا گرفتن جونم حلال بود. با قدمای لرزون پشت سر شیرین به سمت یکی از اتاقای عمارت بزرگ اربابی رفتم. اتاقی دورتر از تمام اتاقا که کمتر دیده بودم کسی به اون اتاق تردد کنه و حدس می‌زدم واسه مهمون باشه. حاجی با کت و شلوار و کراوات کنار پنجره اتاق ایستاده بود و منتظر من بود. با صدای لرزون سلام کردم. حاجی که شیرینو مرخص کرد بره ترس من بیشتر شد اما به سمتم برگشت. نگاهی به سر تا پام انداخت و چرخی دورم زد. عین بید می‌لرزیدم. روبروم که ایستاد تمام جرأتمو جمع کردم و چش تو چش شدم باهاش. و اولین سوالی که پرسیدم خبر از حال محمود بود. محمود چطوره؟ کجاست؟ خندید. کوتاه و با تمسخر. جاش خیلی خوبه. تو هم لازم نکرده قصه اونو بخوری. اینو گفت و فاصله‌شو با هم کم کرد. جوری که فقط صداش به گوش من برسه زمزمه کرد: تلاش چطور بهت اعتماد کرد؟ داشتم سکته می‌کردم از ترس. شک نداشتم رنگم شده عین گچ دیوار. بریده گفتم: من زیاد میرفتم اتاقش. جوری رفتار کردم که انگار از شما بیزارم. نیشخندی زد و گفت: بیزار نیستی؟ بی جواب گذاشتمش. اما حس می‌کردم الان که زانوم سست بشه و بیفتم رو زمین. حاجی دست کرد از جیب کتش پاکت کرم رنگی رو در آورد و جلوم گرفت. با دست لرزون پاکت رو گرفتم و گفتم: این چیه؟ برگشت و لب تاقچه نشست و سکوت کرد. سکوتش اونقدر طولانی شد که فکر کردم نمیخواد جوابمو بده.
اما بعد از سکوتی طولانی بالاخره از جا بلند شد و در اتاقو به یه ضرب باز کرد. صدای جیغ خفه‌ای به گوشم رسید و پشت بندش صدای قدمای بلند کسی که از اونجا دور میشد. خندید و گفت واسمون به پا گذاشته بودن. حتما ترسیدن از اومدن ناگهانی من. بعدم بیرون رفت و چرخی اطراف اتاق زد و وقتی خیالش راحت شد کسی اون اطراف نیست برگشت تو اتاق. پاکت کرم رنگ اما هنوز دست من بود. اشاره‌ای بهم کرد تا پشت سرش برم. از اتاق بیرون رفتیم و وارد حیاط اصلی شدیم. انگار میترسید کسی صدامونو بشنوه که ازم خواست سوار ماشینش بشم. با دلهره گفتم میریم پیش محمود. سری تکون داد. اونم به وقتش. قبلش باید برام کاری انجام بدی. حاجی ماشینو به حرکت در آورد و 10 دقیقه بعد جایی دورتر از عمارت و آبادی از حرکت ایستاد. پاکتو از دستم گرفت و گفت میدونی این چیه؟ نه آرومی گفتم. اما حرفی که زد لرز به جونم انداخت. این سمه. یه سم قوی. این سم میتونه در عرض کمتر از نیم ساعت یه آدم تنومند و از پا در بیاره. این همونیه که به خورده پسرم دادن و جونشو گرفتن. ترسیده در حالی که زبونم بند اومده بود گفتم شما از کجا میدونید همون سمه؟ خیره شد به سیاهی شب و زمزمه کرد اینو 1 ماه بعد از مرگ خانواده‌ام از اتاق طلا پیدا کردم. گفتم پس یعنی شما حقیقتو میدونستید. درسته؟ در حالی که به ظلمات روبروش خیره بود گفت هرچی بود حدس و گمان و شک و شبهه‌ای بود که به خاطر مدارکی که داشتم به دلم افتاده بود. اما با حرفای تو دیگه شک و گمانی نیست. مطمئنم طلا اونقدر کثیف بوده که همچین بلایی رو سر خانواده من بیاره. هرچند هدفش محلقه بوده، اما در نهایت جون کل اعضای خانواده منو گرفته. اینو گفت و پاکتو به هم برگردون و با دقت نگام کرد و گفت هیچ میدونستی تو این دنیا هیچ داغی بالاتر از داغ اولاد نیست؟ سری به نشونه تایید تکون دادم. زبونم عین چوب خشک بود و محال بود بتونم کلمه‌ای به زبون بیارم. از فکر حرفایی که حاجی میخواست بزنه تن و بدنم میلرزید. خان 2 پسر داره. بزرگه رو شاید تو ندیده باشی. اسمش سهرابه و شهر زندگی میکنه. چند سالی هست ازدواج کرده، منتها بچه دار نشدن. انگار مشکل از خود سهرابه. چون خبر دارم 2 زن موقتی که براش گرفتنم نتونستم بچه‌ای بهش بدن. به اینجای حرفش که رسید برگشت و خیره شد به چشمم. شعله‌های انتقام رو تو همون تاریکی شبم از تو چشماش میتونستم ببینم. داغ بچه خیلی سخت محجبین. حالا تصور کن که من یه دفعه هر 3 پسرمو با هم از دست دادم. اما من اونقدر هم سنگدل نیستم. نمیخوام یه جا داغ کل بچه‌هاشو به دلش بذارم. با این حرف حاجی دستم رفت روی دستگیره در. احساس خطر میکردم. حس میکردم کینه حاجی فراتر از دست به این بردن طلا خاتون باشه. حاجی خیلی خونسرد پیپشو روشن کرد و ادامه داد. اول صبح جسم بیجون سهراب وسط حیاط عمارته. بعدش نوبت کیومرسه و بعدم دخترا. سربان قلبم به آخرین حد خودش رسیده بود. انگار که خواب بودم و خواب میدیدم. اما نه، این خواب نبود. یه کابوس بود. چند باری لبمو از داخل محکم گاز گرفتم. بلکه بیدار شم و ببینم تموم این اتفاقات واقعا کابوس بوده و من خواب بودم، نه بیدار. بیدار شم و ببینم کنار محمودم سر روی بازوش خوابیدم، یا حتی نه، تو خونه ی آقا جونم خوابیدم و بقیه خواهر برادرامم کنارمن. ولی نه، بیدار بودم و حاجی جلوم نشسته بود و نقشه از بین بردن میچید باهم. انگار که قرار بود منم هم دستش بشم. بی توجه به حال زار من خونسرد ادامه داد. روز 7 سهراب که شد تو باید جسم بیجون بعدی رو دست خان و زنش بندازی. جسم بیجون کیومرثو. کل تنم یخ بست و با یادآوری کیومرث خان قلبم فشرده شد. یاد زمانی افتادم که خانزاده منو از فلک شدن نجات داد. وقتی سر به زنگاه رسید و کمال و حسابی کتک زد، یا حتی وقتی که دستم زخم شد و بی تفاوت از کنارم نگذشت و منو برد پیش بیبی رباب. از فکر کردم به کاری که حاجی ازم میخواست نفسم داشت بند میومد. من اگه جونم رو هم میدادم اما ابداً دست به همچین کاری نمیزدم. نه فقط نسبت به کیومرث خان، نسبت به هر کسی، حتی یه مورچه. واسه همین وحشت زده گفتم اون که گناهی نداره حاجی. اصلا پسرای خان که در جریان کار مادرشون نبودن. اصلا هر 2 پسر خان تو این ماجرا. حاجی نذاش حرفمو تموم کنم و فریادش به آسمون رسید. بچه‌های منم بیگناه بودن. زن منم بیگناه بود.
همشون اما جونشونو به خاطر کینه قدیمی طلا از دست دادن. میفهمی چی میگم؟ چنانی ترسیده بودم که حس میکردم هر آن ممکنه خودمو خیس کنم. واسه همین بی اختیار گفتم دروغ گفتم. به جون محمود دروغ گفتم. طلا خاتون اصلا منو آدم حساب نکرده که بخواد با هم حرف بزنه. من فقط اینا رو گفتم تا زودتر به محمودم برسم. خیال میکردم شما حقتون رو از طلا خاتون میگیرید، نه بچه‌های بیگناهش. تو رو خدا بگذرید از جونشون. هر بلایی میخوای سر من و محمود بیارید. خبط و خطا کردیم، تاوانش هم میدیم، ولی اونا بیگناهن حاجی. تو رو خدا. با این حرفم یهو دست انداخت دور دوتاشونم و فشاری آورد و غرید. جون تو و محمود بنده به این ماجرا. میفهمی؟ اگه کاری که ازت میخوام انجام ندی جلوی چشمات معشوق تو از بین میبرم. جلوی چشمت بلایی سرش میارم تا جیگر تو ابد بسوزه. با گریه گفتم چرا من؟ چرا از من میخواید این کارو براتون بکنم؟ 1000 تا آدم دارید. به هر کدوم بگید نه نمیگم بهتون. چرا من؟ با چشمای سرخ شده از کینه و نفرت نگام کرد و گفت چون تو باید تاوان بدی. با گرفتن جون اونا باید تاوان دور زدن منو بدی. باید بفهمی نارو زدن به حاجی چه تاوان سختی داره. باید تا آخر عمرت با عذاب وجدان زندگی کنی. به دستات که نگاه میکنی رد قرمزی رو روشون ببینی. از شدت فشارش به سرفه افتادم و اون موقع بود که بالاخره حاجی دستش رو برداشت و هلم داد سمت در. سرم به شیشه ماشین خورد و صدای بدی داد. خشم حاجی به اوج رسیده بود. مشتی روی فرمون ماشین کوبید و با جدیت گفت به روح بچه‌هام قسم اگه چوب لای چرخ من بذاری یا کاری که ازت خواستم و درست انجام ندی جلوی چشمات چنانی محمود از صحنه روزگار محو کنم که به خوابم نبینی. میفهمی؟ گریه از سر ترس و بیچارگی منو که دید ماشین رو روشن کرد و برگشت به سمت عمارت. از سردرد داشتم میمردم. تو مخمسه افتاده بودم که رهایی ازش ممکن نبود. وارد عمارت شدیم در حالی که اون پاکت لعنتی تو دسته لرزون من بود و فکر از بین بردن کیومرث تو سرم. باید بین زندگی کیومرث خان و محمود یکی رو انتخاب می‌کردم. خان بساط کباب به راه انداخته بود و صدای خنده و حرف زدنش با حاجی کل عمارت رو گرفته بود و من بیقرار از اتفاقاتی که در جریان بود لحظه ای نمیتونستم یه جا بند شم. آخه مگه من چند سالم بود که باید این همه مصیبت رو میدیدم؟ شیرین سوال پیشم کرده بود ولی جوابی نگرفته بود. مغزم حتی برای دروغ گفتنم کار نمیکرد. 1000 بار خودم رو سرزنش کرده بودم که چرا همچین دردسری رو به جون خریدم. اصلا محمود ارزشش رو داشت به خاطرش به همچین حال و روسی بیفتم. یاد حرف حاجی افتادم. گفته بود صبح فردا جسم بیجون سهراب میفته وسط حیاط این عمارت. باید کاری میکردم. اگه دست روی دست میذاشتم و با استوبانی مردن یه جوون میشدم تا عمر داشتم خودم رو نمیبخشیدم و یه عمر باید با عذاب وجدان زندگی میکردم. کارا رو نصف کار رها کردم و با دلهره به سمت اتاق کیومرث خان رفتم. تو حیاط ندیده بودمش. از خدمه شنیده بودم سر شب گفته سرم درده و راهی اتاقش شده. میدونستم اتاقش کجاست، اما تا اون روز پا به اون اتاق نذاشته بودم. با ترس و لرز و پنهون از چشم دیگرون که همه مشغول کار و پذیرایی بودن به در اتاقش رسیدم. 2 بار در زدم. بار دوم اما محکم‌تر از بار اول. صدای گرفته کیومرث خان که به گوشم رسید دیگه معطل کردم و وارد اتاق شدم و تازه اونجا بود که فهمیدم من اصلا نمیدونم قراره به کیومرث خان چی بگم. چطور قانعش کنم مردی که صدای خندش کل عمارت رو گرفته قصد جون همشون رو کرده. خانزاده با گیجی نگام کرد و گفت چی شده؟ تو اینجا چی کار میکنی؟ این وقت شب اینجا چی میخوای؟ چنگی به دامنم زدم و بی فکر گفتم برادرتون آقا سهراب کجا زندگی میکنه؟ حق داشت گیج بشه از سوالم. تو به این کارا چی کار داری؟ این حال پریشون به خاطر چیه؟ 2 قدم جلوتر رفتم و با گریه گفتم جونشون در خطره. التماس میکنم یه کاری کنید. وحشت زده از سر جاش بلند شد و گفت چی میگی؟ داری از چی حرف میزنی؟ تو از کجا میدونی جونش در خطره؟ حرف کیومرث خان تموم نشده ضربه‌ای به بازوم خورد و صدای پرحرص شیرین منو از خیالاتم خارج کرد. چته محجبی؟ واسه چی ماتم گرفتی؟ تو مطبخ بودم. تو خیالم اما تو اتاق کیومرث خان بودم. بیقرار از جا بلند شدم. صدای حرف زدن هنوز از حیاط می اومد و حاجی با وقاحت تموم
سر سفره دشمنش نشسته بود و داشت نون و نمکش رو میخورد. به سمت شیرین برگشتم و سوالی که تو خیالم از کیومرث پرسیده بودم و از اون پرسیدم. شیرین، پسر بزرگه خان کجا زندگی میکنه؟ شیرین با تردید نگام کرد. چی شده یاد اون افتادی؟ شهر زندگی میکنه. یه ساعتی با اینجا فاصله داره. چند روز قبلم اومده بود امارت. مگه ندیدیش؟ بی توجه به سوال شیرین به این فکر کردم که کار درست و غلط چیه؟ چی کار باید بکنم؟ اگه با کیومرث خان حرف میزدم و حقیقت رو میگفتم و بعد دست خودم رو میشد چی؟ اون وقت هم آتیش خشم خان دامنم رو میگرفت، هم حاجی دقدلیش رو سرم خالی میکرد. قید جون خودم رو زده بودم. منتها محمود، نه، نمیتونستم به این راحتی جون محمودم رو به خطر بندازم. افکارم رو پس دادم و با صدای ضعیفی گفتم سهراب خان چطور آدمیه؟ قرار خانه آینده بشه؟ شیرین بیخیال در حالی که کارش رو انجام میداد گفت بعید میدونم. خان بیشتر دوست داره کیومرث خان جاشو بگیره. آقا سهراب مرد آرومیه. به درد این که خانه آبادی بشه نمیخوره. واسه همین بعد از ازدواجش عطای دست راست بودن خانو به لقاش بخشید و همراه زنش راهی شهر شد. مهری خانومم زن خوبیه. آقا سهراب عاشقشون شد. اونقدر عاشق که برای اولین بار ایستادن جلوی مادرشون و اون دختر شهری رو عقد کردن. خدا حفظشون کنه. مرد خوبیه. دست خیر دارن. همه هم دوستشون دارن. بس که آقا و مهربونن. دلمو یه دله کردم. من حق نداشتم تاوان خطا و گناهمو از یه جوون بیگناه بگیرم. حرف شیرینو نصف رها کردم و این بار تو رویا و خیال نه، بلکه تو واقعیت دویدم سمت اتاق کیومرث خان. باید هر طور شده بود حقیقتو بهش میگفتم، حتی اگه بهاش جون خودم بود. دور و برو پاییدم و وقتی دیدم کسی حواسش به من نیست سری پاتون کردم و از پله ها رفتم بالا. اما هنوز میونه ی راه بودم که صدای ماشینی به گوشم رسید. تو تاریکی شب اما درست تشخیص نمیدادم ببینم اون موقع شب کیه که اومده. اما هنوز به پله آخر نرسیده بودم که یهو صدای شیون وحشتناکی پیچید تو عمارت. لرز به جونم افتاد از تصور اینکه حاجی اولین انتقامش رو گرفته باشه. وحشت زده پله های بالا رفته رو پایین اومدم. قلبم تون تون میزد و حس میکردم زمین و زمان داره دور سرم میچرخه. به سرعت به سمت حیاط دویدم. درست جلوی نور ماشینی که وسط حیاط ایستاده بود جسم بیجونی گذاشته بودن و زنی بالای سرش فریاد میزد و خدا رو صدا میزد. صدای گریه و حقیق زن دیگه هم از تو ماشین به گوش میرسید. اما من فقط دنبال حاجی میگشتم. از پشت جمعیتی که تو چشم هم زدنی تو حیاط عمارت جمع شده بودن چرخوندم و حاجی رو کمی دورتر از اون معرکه دیدم. تکیه داده بود به ماشین خودش و داشت پیپ میکشید. قدمی به سمتش برداشتم. باید رسواش میکردم. اما نزدیکش که شدم نیشخند روی لبش لرز به جونم انداخت. تا منو دید اشاره کرد جلو برم. به سختی آب دهنم و قورت دادم و جلو رفتم که حاجی آهسته گفت بیا ببین تو ماشینم کیه. تو تاریکی شب چیزی مشخص نبود. سرمو چسبوندم به شیشه ماشین و با دقت داخل رو نگاه کردم که یهو چشمم به مردی افتاد که بین صندلیای جلو و صندلی عقب کف ماشین درازکش افتاده بود و چشماش بسته بود و اون کسی نبود جز محمود من. با دیدنش ضربان قلبم اوج گرفت. اشک نشست روی چشمم و وحشت زده گفتم محمود منو از بین بردی؟ نزدیکم شد. مچ دستمو گرفت و زیر گوشم زمزمه کرد هنوز نه، ولی اگه زبون باز کنی یا حرفی بزنی شک نکن جسم بیجونش میفته جلو پات. جسم بیجون معشوقت مهجبی. جسم بیجون مردی که برای بودن کنارش از همه چیز گذشتی. اینو گفت و تکیه‌شو از روی ماشین برداشت و رو به راننده شخصیش که پشت رول نشسته بود گفت حرکت کن. برگرد همون جایی که بودی. غفار رو هم بفرست اینجا. ماشین به حرکت در اومد. جیغ خفه‌ای کشیدم و دنبالش دویدم. نباید میذاشتم محمود از اونجا بره. چند قدم پشت ماشین دویدم اما ماشین به سرعت از حیاط عمارت بیرون رفت و از جلوی چشمم دور شد. روی زمین نشستم و زدم زیر گریه. چی کار باید میکردم؟ چه کاری از دستم برمی اومد تا نذارم داغ دیگه‌ای به دل این خانواده بیفته؟ صدایی تو سرم میگفت باید بین جون کیومرث خان و محمود یکی رو انتخاب کنی. و تو همون حال چشمم به حاجی افتاد که با وقاحت تموم به سمت خان رفت. به سمت مردی که کمرش رو شکسته بود و جوونش رو پرپر کرده بود. با گریه نگاش کردم. زیر بغل خانو گرفت و از روی زمین خاکی بلندش کرد و با صدای بلندی رو به مراد گفت
بیارینش تو نشیمن. کمال تو هم کمک کن. بقیه هم به جای ماتم گرفتن به زنا کمک کنید. حاجی به سرعت امور عمارت رو به عهده گرفته بود. حال خان و طلا خاتون به حدی بد بود که هیچ مخالفتی با دستورات حاجی نکردن. کیومرث خان با بهت و ناباوری مادرش رو بلند کرد. شیرینم به کمک مهری رفت سراغ زن سهراب که هنوز توی ماشین بود و داشت به سر و صورت خودش شنگ مینداخت. میونه بهت و ناباوری و اشک و گریه جسم بیجون سهراب رو به سمت نشیمن بردن و منم بی اختیار همراه جمعیت به سمت نشیمن رفتم و تازه اونجا بود که خان به سختی رو به مهری گفت چطور همچین اتفاقی افتاده عروس؟ سهراب همین چند روز قبل اینجا بود. حالش هم خوب بود. چطور؟ ده حرف بزن زنی که. مهری با صدای بلند گریه میکرد و حقیقش مانع حرف زدنش میشد. مرد جوونی که انگار راننده اون ماشین بود کمی جلو رفت و با غمی عمیق گفت سرتون سلامت خان. الهی هیچ وقت داغ جوون نبینید. من اسمم کوروشه. رفیق سهراب خانم. اینو گفت و قطره اشکی روی صورتش نشست و به سختی گلویی صاف کرد و ادامه داد. پیش من بود وقتی حالش بد شد. رفته بودیم رستورانی که همیشه برای نهار خوردن میرفتیم. بعد از خوردن غذا یهو حالش بد شد و به نیم ساعت نکشید که اینو گفت و با بغض ساکت شد. شاید تنها کسی که میدونست چه بلایی سر اون جوون بیچاره اومده بعد حاجی من بودم. منی که با بزدلی گوشه ایستاده بودم و با چشمای خیس از اشک به درد و رنج طلا خاتون و خان نگاه میکردم. سهراب جوون رشید و قد بلندی بود. چشماش بسته شده بود و صدای گریه زنش واسه لحظه قطع نمیشد. مدام گریه میکرد و خودش رو روی تن بیجون شوهرش مینداخت. رفیقش میگفت سهراب تو همون رستوران تموم کرده بوده. اما بازم طبیب آوردن بالا سرش. میگفت طبیب گفته مسموم شده. باسم اینو که گفت خان وحشت زده سرشو بالا گرفت و به طلا خاتون نگاه کرد. شاید خودشون هم حدس میزدن که حاجی تو این ماجرا دست داشته. نمیدونم. هر چی که بود سهراب به گناه نکرده از دنیا رفته بود و حتی اگه خان به قول خودش اون رستوران رو سر صاحبش آوار میکرد بازم سهراب خان زنده نمیشد. اون شب تو اون عمارت سرد و یخزده خان خواب به چشم هیچ کسی نیومد. مرگ ناگهانی سهراب خان به حدی وحشتناک و دلهره آور بود که حتی باعث شوک اهالی ده هم شده بود. منم مثل بقیه تا خود صبح نتونستم حتی پلک روی هم بذارم. پاکتی که حاجی بهم داده بود زیر لباسم مخفی شده بود و من هر بار چشمامو روی هم میذاشتم به جای جسم بیجون سهراب خان جسم بیجون کیومرث خان رو میدیدم. حاجی ازم چیزی خواسته بود که انجامش برام غیر ممکن بود. سینی شربت گلابو از شیرین تحویل گرفتم و با غصه به سمت نشیمن رفتم. سهراب خان رو تازه به خاک سپرده بودن اما خاک سرد نبود. حداقل برای مهری و طلا خاتون و دخترای خان که همشون به عمارت اومده بودن سرد نبود. صدای شیون و گریه لحظه قطع نمی‌شد و شیرین سعی می‌کرد با شربت گلاب کمی حال طلا خاتون و عروس و دختراشو بهتر کنه. آخرین شربت رو جلوی مهری گرفتم. زنی که طلا خاتون و خان و همه اطرافیانش با بیرحمی تمام اونو مقصر مرگ شوهرش میدونستن و حتی تو جمع خودشون راش نمیدادن. زن بیچاره گوشه‌ای نشسته بود و اشکش لحظه‌ای بند نمیومد. مادر و خواهرشم از شهر خودشونو رسونده بودن اما طلا خاتون حتی جواب سلامشون رو نداد. مدام گریه میکرد و میگفت جوونم و شما ازم گرفتید. اول ازم دورش کردید بعدم جونش رو گرفتید. این وسط اما نعیم خاتون عین سرداری که پیروز از میدون جنگ برگشته باشه بین مهمونا میچرخید و شخصا به خانواده همسر سهراب خان رسیدگی میکرد. حس میکردم نعیم خاتون از همه چیز خبر داره. نگاه‌های خیرش به من و لبخندای دزدکی و گاه و بیگاهش ترس به جونم مینداخت. انگار بابت عزادار بودن طلا خاتون حسابی کیفش کوک بود و خوشحال. چیزی که فکرشو نمی‌کردم. فکر می‌کردم جنس نعیم خاتون با طلا خاتون متفاوت باشه. اما انگار همه سر و ته یک کرباس بودن. با غصه چشم از مهری که به جای اشک اون از چشمش میومد گرفتم و از نشیمن بیرون زدم. بعد از مراسم خاکسپاری حاجی رو ندیده بودم. شیرین میگفت با خان و کیومرث خان رفتن شهر سراغ اون رستورانی که سهراب خان اونجا مسموم شده. تو حال هوای خودم بودم که یهو بیگم جلوم ظاهر شد. با هرس گفتم تو اینجا چی کار میکنی بیگم؟ به نظرت الان وقت بساط کردن و چیز فروختنه؟ پوزخندی زد. هرس نخور دختر جون. قبلا از دیدنم خوشحال میشدی. بغض کرده گفتم قبلا با حسابانی مرگ یه جوون بیگناه نشده بودم. به خدا امروز و فردا زبون باز کنم و همه چیزو بخوام بگم.
بیگم نگاهی به اطراف انداخت و وقتی دید کسی حواسش به ما نیست محکم بازومو گرفت و فشرد. خوب حواستو جمع کن دختر. کافیه کلمه‌ای، فقط کلمه‌ای از دهنت بیرون بیاد بیچاره میشی. خان که باور نمیکنه. هرگز هم به خاطر توی پاپتی تو روی بهترین رفیقش در نمیاد. اما تو، اونی که بیچاره تر میشه تویی. تو بدبخت. زندگی تو نابود میشه. حاجی محمودو از بین میبره و جسمشو میندازه جلو پات. محمودی که به قول خودت هیچ گناهی نداره. گریم شدت گرفت. دوراهی بد و وحشتناکی بود و من کسی رو نداشتم که راه درستو نشونم بده. بیگم که حال روزمو دید خم شد و زیر گوشم زمزمه کرد: از من میشنوی؟ بهترین فرصت همین روزای اوله. کارش که تموم شد یه طبیب از طرف خودمون معاینش میکنه و میگه علت فوتش وایسادن قلبش بوده. اینجوری کسی هم شک نمیکنه. جسم بیجون کیومرث که بیفته رو دست مادرش، خودم دستتو میذارم تو دست محمود. با خشم گفتم: چی به تو میرسه این وسط؟ خودتو صاحب این همه گناه کردی که چی؟ فکر کردی حاجی واسط چی کار میکنه؟ پوزخندی زد. تو به این کاراش کار نداشته باش. من مزدم و جلو گرفتم. تو به فکر خودت باش. کارتو درست انجام بده وگرنه به خاک سیاه میشینی. هرچه زودتر بهتر. به هر حال کیومرث برادر جوونشو از دست داده. عادیه اگر قلبش یه دفعه از کار وایسه. اینو گفت و به سرعت از کنارم رد شد و راهی نشیمن شد. به قول خودش برای سرسلامتی به طلا خاتون اومده بود. میگفت عمری تو این امارت رفت و آمد داشتم و حالا درست نیست برای سرسلامتی نیومده باشم. تا شب گیج و سردرگم دور خودم میچرخیدم و تشرای شیرینم فایده‌ای نداشت. وقتی هم پاپی حالم شد گفتم یه دفعه جسم بیجون سهراب خان رو دیدم و هول کردم. خان و کیومرث خان بدون حاجی برگشته بودن. گوشه پیشونی کیومرث خان زخمی بود و رنگ به صورت نداشت. انگار هنوز باورش نمیشد که برادر جوونش رو به خاک سپرده. از گوشه کنار شنیده بودم خان و کیومرث خان صاحب رستوران و آشپزش رو حسابی گوشمالی دادن. اما آخر سرم نفهمیده بودن که کی تو غذای سهراب خان اون مادر رو ریخته و چیز خورش کرده. شاید هیچ وقت هم نمیفهمیدن. مگه اینکه من زبون باز میکردم و حقیقتو به همه میگفتم. چون مطمئن بودم حاجی جوری کارشو پیش برده که هیچ رد و نشونی از خودش به جا نذاشته. 3 روز از فوت سهراب خان گذشته بود. اما صدای گریه و شیون هنوزم که هنوز بود مثل روز اول به همون قوت از نشیمن خونه به گوش میرسید. و من عین اون 3 روز و 3 شب و نخوابیده بودم و انگار خواب بر من حرام شده بود. بیدار بودم و داشتم در کمال بیرحمی نقشه میکشیدم تا خان و طلا خاتونو دوباره داغدار کنم. بیگمم آدرس یه خونه توی روستا رو به هم داده بود و گفته بود بعد از انجام کارم و چیز خور کردن کیومرث خان بهتره تا کسی متوجه مرگش نشده از شلوغی استفاده کنم و از اون امارت فرار کنم و به سمت اون خونه برم. میگفت خبر مرگ کیومرث خان که بپیچه توده، مردی که تو اون خونه است دست منو تو دست محمود میذاره و ما رو فرسنگ ها از اونجا دور میکنه. بیگم مطمئنم کرده بود اگه کارمو درست انجام بدم به محمود میرسم و من داشتم به تاوان سنگین این عشق فکر میکردم. اون روز نهار وقتی شیرین گفت کیومرث خان گفته غذاشو به اتاقش ببرن، با خودم گفتم این بهترین فرصته. هرچند بعدش باید فرار میکردم و جایی مخفی میشدم. چون قطعاً به نحوه مردن مشابه کیومرث خان و سهراب خان شک میکردن و بیشک اولین نفری که متهم میشد من بودم. منی که دست خودم و واسه نعیم خاتون رو کرده بودم و اونم همه چیزو کف دست خان گذاشته بود. شیرین بشقابو پر از پلو کرد و گذاشت تو سینی که دست من بود و با کنجکاوی گفت: تو چرا اینقدر به هم ریختی؟ انگار جون به تن نداری. لب گزیدم و گفتم: طوری نیست. دورم شروع شده، حالم زیاد خوب نیست. این همه گریه و شیون و زاریم خوابو از چشمام گرفته. کاسه قیمه رو گذاشت کنار ظرف پلو و یه سبد سبزی و یه پارچه آب و یه لیوانم کنارش. سینی رو برداشتم و با قدمای لرزون به سمت اتاق کیومرث خان رفتم. اما هر قدمی که به جلو برمی داشتم یه بار پشیمون می شدم. اما هر بار با یادآوری صورت محمودم، با یادآوری روزای خوشی که با هم داشتیم، دوباره قدمی به جلو برمی داشتم. با خودم گفتم به هر حال یکی این وسط باید جونش رو از دست بده. و البته که من بین کیومرث خان و محمود، کیومرث خان رو برای قربانی شدن انتخاب می کردم. جلوی در اتاق که رسیدم نگاهی به اطراف انداختم. کسی اون اطراف نبود و از پایینم کسی به اتاق کیومرث خان دید نداشت. توی تصمیم ناگهانی پاکت و تو لیوان کیومرث خان خالی کردم و توش آب ریختم و شروع کردم تون تون با یه قاشق به هم زدن.
پودری رنگ بود و خیلی زود توی آب حل شد و رد و اثرش هم محو شد. قلبم اما داشت از سینم بیرون میزد و اشک کل صورتمو خیس کرده بود. به سختی چند نفس عمیق کشیدم و جلوی گریه‌مو گرفتم و کمی که تونستم به خودم مسلط بشم با آرنج ضربه‌ای به در زدم و با شنیدن صدای بله کیومرث خان در اتاقو باز کردم و وارد شدم. تصویر محمود جلوی چشمم بود و محبت نابش، عشق عمیقش، حرفای عاشقونش. میخواستم همه رو به یاد داشته باشم تا بتونم اون لیوان رو به خورد کیومرث خان بدم. کیومرث خان با حالی خراب اشاره کرد تا سینی رو روی میزش بذارم. چشمی گفتم و سینی رو جایی که خواسته بود گذاشتم و خواستم برم بیرون که با صدای گرفته اسممو صدا زد. محجبی. به سختی به سمتش برگشتم. حس می‌کردم میدونه تو لیوانش شیر ریختم. داشتم از ترس پس میافتادم و تمام امیدم به این بود که کیومرث خان تو اتاق تاریکی که ساخته بود صورت رنگ پریده و بدن لرزونمو نبینه. که یهو لب باز کرد و گفت قلبم داره از سینه بیرون میاد. از وقتی فهمیدم سهرابو از بین بردن آروم و قرار ندارم. برادرم خیلی مظلوم بود. آزارش به یه مورچه هم نمیرسید. چرا باید یکی قصد جونشو داشته باشه؟ نمیدونستم چرا منو برای درد و دل کردن انتخاب کرده. منی که میخواستم هرچه زودتر نه فقط از اون اتاق بلکه از اون عمارت و روستا فرار کنم. پاسوس کردم و به سختی گفتم خدا رحمتشون کنه. کیومرث خان آهی کشید. داغ برادر خیلی سخته. اونقدر سخت که انگار قلبت سوخته. انگار تو آتیشی و فریاد رسی نداری. دعا میکنم هیچ وقت این داغ نصیبت نشه. نصیب هیچ کسی نشه. سر لب ازش تشکر کردم. به سرفه افتاد و اشاره کرد تا لیوان آبی بهش بدم. چشم من اما به لیوانی بود که قرار بود راه نفسش رو بگیره. لیوانو برداشتم و به سمتش رفتم. اما هر قدمی که برمی داشتم انگار 1000 سال طول می کشید. اشک کل صورتمو گرفته بود. جلوی کیومرث خان که رسیدم با تعجب گفت گریه می کنی؟ حق غمو تو گلو خفه کردم و مصمم لیوانو به سمتش گرفتم. خیره شد تو چشمم. تو تاریکی اتاق نم اشکو تو چشماش دیدم. نم اشکی که برق می زد. من داشتم چی کار می کردم؟ چطور می تونستم جون مردی که جز خوبی کار دیگه‌ای در حقم نکرده بود و بگیرم؟ حتی اگه خوبیم نکرده بود هیچ بدی هم در حقم نکرده بود. کیومرث خان با تعجب لیوانو از دستم گرفت و گفت بیا بشین یکم آب بخور. تو انگار بیشتر از من به آب نیاز داری. از خودم با جرأتشو داشتم تا اون لیوان آبو سر بکشم. کیومرث خان اما نیمی از آب لیوانو تو لیوان خالی کنار دستش ریخت و به سمت من گرفت و نیمه دیگه‌شو به سمت دهنش برد. منم چشمامو بستم تا دیگه نبینم چه اتفاقی میفته. سلام به روی ماه همه شما مهربونای خودم. الهی هر کجای این کره خاکی هستید تندرستیتون برقرار باشه. میدونم حال دلمون این روزا اصلا خوب نیست. اما گاهی شاید میونه این تاریکی و روزای تلخ یه تولد کوچیک، یه جشن ساده بتونه حال دلمونو واسه لحظاتی بهتر کنه. مثل امروز 15 دی ماه که تولد یکی از عزیزترین و مهربونترین همراهان ماست تو این کانال. یکی از شما مهربونای من به اسم فرزانه جون که چند روز قبل من پیام دادن و من و شما رو به تولدشون دعوت کردن و دوست داشتن در کنار من و شما مهربونام تولدشون این روز قشنگ رو با هم جشن بگیریم واسهشون. فرزانه جونم، عزیز دلم، پیامت رو که خوندم یه حس عمیق توی دلم نشست. این که انتخاب کردی تولدتو با من و اعضای این خانواده دوست داشتنی جشن بگیری یه حس خیلی قشنگ بهم داد و مطمئن شدم که ما اینجا واقعا یه خانواده تشکیل دادیم. یه خانواده که همگیمون قلبمون واسه هم میتپه. مهربونم. 15 دی ماه یه روز قشنگی توی تقویم. روزی که شما پا به این دنیا گذاشتی و با اومدن دنیا رو واسه اطرافیان تو عزیزانت قشنگتر کردی. عزیز دلم، 52مین بهار از زندگیت رو بهت تبریک میگم و امیدوارم 120مین بهار زندگیت رو هم جشن بگیری. الهی سال جدید زندگیت پر از آرامش باشه و حال خوب و لبخندای موندگار در کنار عزیزانت. از صمیم قلبم، از طرف خودم و همه مهربونای خانواده‌مون واسه بهترین ها رو آرزو دارم. خیلی دوست دارم و قدردان لحظه به لحظه ی حضورت در کنارم هستم و خواهم بود. روی ماهت رو میبوسم و تو رو به دستای پرمهر پروردگار میسپارم. بازم ممنون که من و اعضای این خانواده قشنگ رو لایق دونستی تا تو این روز قشنگ در کنارت باشیم.